چرا موساد طراحان ساقط کردن جمهوری اسلامی رو اخراج و به یک معنا بیکار کرد؟ نقشه و طرح اونا برای سرنگونی چی بود و چرا لو رفت؟ میخواستن لو بره یا واقعا لو رفت؟ نکات تازه افشا شده نقش نیروهای ائتلافی کرد توی نقشه عملیاتی چیست؟ از پشت پرده های این معامله چقدر خبر داریم؟ نقش رضا پهلوی توی نقشه شکست خورده چی بود؟ اهمیت صحبت‌های جدید قالیباف درباره اشغال دائمی خیابان و تأثیرش روی مبارزات مردم چیه؟ چرا پهلوی انقدر به فتح خیابون علاقه داره و گفتمانش چرا جهادی است؟ آیا خیابان و میادین به روی مردم ایران بسته شده؟ و چه کسایی قصد دارن که ما رو دیگه به خیابونا راه ندن؟ آیا حضور دوباره در خیابون واقعا تنها الزام برای سرنگونی جمهوری اسلامی است؟ نیکا شاکرمی قبل از اینکه کشته بشه آیا سالها بود که سلطنت طلب بود؟ حقیقت نیکا چیست و دونستن این حقیقت چه اهمیتی داره؟ نسرین شاکرمی میخواد از من شکایت کنه. پاسخ من به این ادعا چیست؟ شادی امین هستم. در برنامه ولتاژ این هفته میخوام به همه این سوالات سعی کنم پاسخ بدم. مرسی که بیننده ولتاژ هستید. اگر برای اولین بار هست که به این کانال اومدین دکمه سابسکرایب رو بزنین تا از برنامه‌های آتی ولتاژ با خبر بشین. در این حال لایک و کامنت رو فراموش نکنید تا بتواند یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی بکنه. اگر هم برنامه رو دوست داشتین برای دوستان و گروه‌های خانوادگیتون بفرستین. آدرس بخش ماهواره‌ای این برنامه در پایین همین ویدیو اومده و مثل همیشه ازتون میخوام مادامی که هنوز اینترنت در ایران وصله این ساعات و آدرس رو برای دوستانتون و کسایی که علاقمند هستن در ایران بفرستین. تو چند روز گذشته خبر اومد که 2 مقام ارشد موساد که یکی از اونها رئیس میز ایران بوده به دلیل شکست طرح عملیاتیشون برای سرنگونی جمهوری اسلامی اخراج شدن. اونجا دیگه حوزه فعالیت و سازمان سیاسی ایرانی نیست که هر چند سال خطا بکنی و جات صفر باشه. طرح موساد و نتانیاهو که برای سرنگونی جمهوری اسلامی طراحی شده بود، چیزی که همتون در این روزها و هفته‌های اخیر شنیدین و من هم قبلا در یکی از برنامه‌های ولتاژ درباره‌اش بارها صحبت کردم. امروز میدونیم یکی از دلایلی که در واقع نتانیاهو موفق شد تو 11 فوریه و در دیدارش با ترامپ رو متقاعد بکنه که به ایران حمله بکنن در واقع این بودش که میگفت با زدن خامنه‌ای و عده‌ای از سران رژیم و فرماندهان سپاه و غیره میایم جامعه‌ای رو که خشم داغ کشته شدگان دیما داره و خیلی دردش تازه است رو میکشونیم به خیابون و دوباره علیه جمهوری اسلامی میان تو خیابون و از اون طرف هم کردها از غرب کشور میان و با پشتیبانی نیروهای آمریکا از هوا و اسرائیل از هوا میان و شهر به شهر میگیرن و میرن جلو و در تهران هم یه کسی مثل احمدی نژاد یهو از زیر خاک در میارن و یهو جمهوری اسلامی میره. مردم صبح پا میشن میونن جمهوری اسلامی دود شد رفت هوا. این اون امیدی بود که اینا میفروختن و روش داشتن سیاست میکردن و روش داشتن آدم جمع میکردن. اما هفته گذشته روزنامه اسرائیلی یدیوت آرونورد که یکی از پرخواننده ترین روزنامه اسرائیلی یه گزارش رو به زبان عبری منتشر کرده که اینجا تصویر صفحه‌شو میبینین. تیکه‌های دیگری از این پازل رو این گزارش به ما نشون میده که فکر می‌کنم مهم هستن. به نظرم این افشاگری که در این نشریه صورت گرفت در اخراج مقامات ارشد موساد نقش داشته که درست چند روز بعد از انتشار این گزارش اتفاق افتاد. این گزارش در واقع میگه که طرح سرنگونی جمهوری اسلامی به ابتکار موساد و نتانیاهو بوده. واو، اونا دارن برای ما نقشه میکشن و ارتش اسرائیل در طراحی اون نقش مؤثری نداشته، یعنی زیاد اونا رو استفاده نکردن، اونا ابزار اجرای این طرح بودن. درباره هدف اصلی این جنگ هم اجماعی وجود نداشته. ارتش می‌خواسته تجهیزات اتمی رو نابود کنه در حالی که موساد دنبال تغییر رژیم بوده با کمک نیروهای کرد. این گزارش ادعا میکنه که اسرائیل سعی کرده که یه ائتلافی از احزاب کردی درست کنه. البته این گزارش با مصاحبه با بیش از 50 مقام اسرائیلی تنظیم شده و ادعای این گزارشه
هنوز ما یک منبعی که به لحاظ اخلاقی بهش اعتماد بکنیم در دسترس نداریم. برای همین موضع‌گیری شفاف و سریع دوستان کرد و سازمان‌های تشکیل دهنده ائتلاف بسیار بسیار ضروری میشه. بخش اصلی این تحریم بودش که نیروهای کرد که حدود 15,000 نیرو رو تخمین زدن که دارن، با پشتیبانی هوایی اسرائیل را بیفتن و به جذب مخالفان بپیوندن که اونجا هم احتمال داده میشد که بین 150 تا 200,000 نفر از مردم معترض به اینا بپیوندن و شهر به شهر برن جلو و درگیر بشن با نیروهای نظامی که البته اسرائیل از بالا داره میپاد. اما در این گزارش یه نکته خیلی مهمی میاد که من میخوام بهش اشاره کنم و اون اینه که گفته میشه که از اسرائیل از این نیروهای کرد خواسته بوده که به جای پرچم کردستان، به جای پرچم سرخشون، به جای پرچم احزابشون، نه، به جای اونها، برای اینکه ما میخوایم یک وحدتی رو شکل بدیم، پرچم شیر و خورشید رو با خودتون داشته باشین که اگر جایی مقاومتی شد و فکر کردن شما تجزیه طلبین، اونجا اینو درارین بگین به خدا ما نیستیم. تا این عملیات رو به شکل قیام ملی، البته اون موقع هنوز اسمش شیر و خورشید اینا یاد نگرفته بودن یا هنوز اونا به اونا نگفته بودن، بذارن به شکل قیام ملی و نه حرکتی جدایی طلبانه دیده بشه. حتی یه ترتیبی داده بودن که این پرچم‌ها هم تامین بشه و در اختیار اونا قرار بگیره. در واقع احتمالاً یا این پرچم‌ها رو چاپ کردن یا همین بیزینسایی که تو خارج از کشور دارن چاپ میکنن و بسته میفرستن برای هواداران ایران. با طرح طلایی دوخته شده، گلدوزی دارد، این سلطنتی است، این در ابعادی است که تا حالا هیچ کس نداره. احتمالاً پرچم‌های کوچکی هم تو جیب پیشمرگه‌هایی قرار داده بشه که قرار بوده جونشون رو خطر بکنن و برای آنچه که قبلا می‌جنگیدن، یعنی آزادی ایران و حقوق مردم کردستان، یهو با پرچم شیر و خورشید بیان خودشون رو معرفی کنن. حالا من از دوستان کرد میپرسم که واقعا حالا اگه هیچ عده‌ای هم بودن تو این مملکت اومدن پرچم شیر و خورشید شما رو دیدند، آیا نباید بهتون شک کنن که اینا چه کردایی ان مدافع فاشیستای اون برن؟ پس این یه تناقضی توشه. اینا چی هن؟ به اونا چه جوابی داشتید؟ تو جیب دیگتون کدوم پرچم قرار بود در بیارید؟ به نظر من این دوستان کرد، احزابی که این همه سال مبارزه کردن، اعتماد مردم رو در بقیه جاهای ایران جلب کردن، تونستن به لحاظ بین‌المللی احترام جلب بکنن، به ما جواب بدن که واقعیت این معامله چه بوده، چه کسانی سر این میز معامله نشستن، از چه زمانی شروع شد، چه قرارهای آتی وجود داشت و چه بخشی از این پازل رو ما هنوز نمیدونیم. چون این گزارش ادعا میکنه که موساد برای کردها یه شروطی هم تعیین کرده بود که به عنوان 10 فرمان شناخته میشه. دقت کنین، اسرائیل 10 فرمان داده اینا باید اجرا کنن. یکی این که بدون کشتار، غارت، سرقت، تجاوز یا جنایات جنگی شرم‌آوره. اسرائیلیا به اینا هشدار دادن اگر از این خطا تخطی کنی نیروی هوایی اسرائیل تنهاتون میذاره، پشتیبانی نمیکنه و جمهوری اسلامی شما را قتل عام خواهد کرد. یعنی نیروهای کرد اجازه دادن که نیروی اسرائیلی، موساد اسرائیلی که به جنایت علیه بشریت بارها محکوم شده، اینا رو متهم بکنه که اینا ممکنه جنایت جنگی انجام بدن، غارت بکنن، غارتگرا، اینا که مملکت دیگه ای رو اشغال کردن و گرفتن، میان و با چنین اتهامی و از چنین موضعی میشینن با این نیروهای ائتلافی کرد معامله میکنن، بهشون دستورالعمل میدن، به اونا میگن بچه خوبی باشی، همین پرچم رو ببر، اصلا هم بهت میدیم، از بالا هم میایم میزنیم، تو همین پایین برو جلو، بشو سرباز پیاده نظام ما. و این هشداری بود که بخش دیگری از نیروهای کرد به اینها دادن. حزب کمله کردستان به رهبری ابراهیم علیزاده این هشدار رو دادن و بسیاری از دیگر از نیروهای چپ در سراسر ایران این هشدار رو تکرار کردن که نذارید در این معامله قربانی شوید و اعتبار و مطالبات مردم کرد و مبارزاتشون زیر گرفته بشه. این بدترین خطری بود که این جنبش رو میتونه تهدید بکنه و اینه که من در کنار بسیاری دیگر از پشتیبانان جدی مطالبات حقوق مردم کرد و دیگر اتنیک‌های ایران حق داریم که بخوایم که در این مورد توضیحات شفاف داده بشه. به هر حال این طرح به رسانه‌ها درز کرد و وقتی CNN اونو منتشر کرد که قرار است چنین اتفاقهایی بیفته و اردوغان دوزاریش افتاد، گوشیو برداشت، به ترامپ زنگ زد و گفت ببین
ما تک و تعارف نداریم. اگر این نقشه رو اجرا کنی یعنی قدرتگیری کردا تو منطقه، یک هم چیزی در واقع به جنگ ترکیه با اسرائیل خواهد انجامید و این باعث شد که ورود کردها به این نقشه از طرف آمریکا منتفی بشه. این گزارش توی روزنامه اسرائیلی اما به اینجا بسنده نمیکنه. ادامه میده که اطلاعات ارتش اسرائیل از همون اول این طرح بر سقوط سریع جمهوری اسلامی رو غیر واقعی ارزیابی کرده بود. یعنی اونا یه چیزایی میدونستن که این تحریک موساد داره میده و احتمالاً سعید قاسمی نژاد، بنیاد دموکراسی ها، سامانه پهلوی و تمام اطلاعاتی که اینا دارن تحت عنوان گارد جاویدان و غیره میگن از کف خیابون جمع کردن و میارن میدن به اینا که باور کنید زود بیاد ما رو جاویدچا میگن، رضا رو صدا میکنن بیاین و فقط کافیه شما از بالا بزنین و بعد این مردم میریزن تو خیابون. ارتش اسرائیل میگفت این کارایی نداره، نکنید این کارو، و دیدیم که نداشت با اینکه کردن این کارو. به هر شکل بعد از لغو طرح حمله کردها و غیره، موساد ظرف 48 ساعت اومد یه آلترناتیو داد. بالاخره شما یه طرحی دادی باید بتونی جاش یه کار دیگه بکنی، نمیشه ما میخوایم اینو سرنگون کنیم، آقای رضا پهلوی رو چمدونش نشسته، عجله کنین. به همین دلیل بودش که طرح زدن گشت بازرسی ها رو توی خیابون، اینا رو نیروی هوایی اسرائیل بسیج کرد و به نتانیاهو تازه اومد تو تلویزیون یه دعوت و فراخوانی داد. یادتونه که اومد گفت چهارشنبه سوری، ما از بالا شما رو نگاه میکنیم، بیاین تو خیابون رو جشن بگیرید، تاریخ و فرهنگ و تمدن ما رو دوباره برامون آورد ریخت جلو چشمونو، گفت یالا بریزید، اینو روزم میتونید با عزیزانتون جشن بگیرید. پیام نتانیاهو رو بد نیست با هم دیگه ببینیم که در اون روزها چی گفت. این تکرارها مهمه برای اینکه بدونیم چه به سر این جنبش آوردن. اینو نگاه کنید. من اینجا نشستم با وزیر دفاع اسرائیل و غیره توی چند ساعت گذشته. چند تا از دو تا از سران تاپ تروریستای در واقع جمهوری اسلامی رو زدیم. ما الان میخوایم بریم و عوامل اینا توی چهارراه، توی میادین، در واقع اون گشتای بازرسی و غیره و تمام عوامل دستگاه نظامی رژیم رو بزنیم. شما میتونید جشن چهارشنبه‌سوری رو بگیرید و به استقبال نوروز برید و ما از بالا شما رو نگاه میکنیم، ما از بالا مراقب شماییم. اینجا رو ببینید. بعد اینجا یه پایگاه بسیجه. این چیزیست که خود IDF اسرائیل پخش کرده، یعنی وزارت دفاعش. قشنگ فیلمی هم که به ما نشون میدن، یعنی we are watching you above. ما داریم بالا به شما نگاه میکنیم، حتی فیلم زدنمون هم میگیریم از همون بالا و براتون پخش میکنیم. اما اعتراض گسترده شکل نگرفت اونجوری که اینا میخواستن، در اون شرایطی که اینا میخواستن. یادتونه فکر کنم یه نیروی داخلی هم همین سیاست رو داشت ولی اونو اخراج نمیتونن بکنن برای نقشه‌هاش. این بود. رئیس جمهور آمریکا و نخست وزیر اسرائیل میخواهم تحولات این روز را با دقت زیر نظر بگیرند و اجازه ندهند جمهوری اسلامی در این آیین ملی با مردم شجاع ایران با خشونت برخورد کند. ما با برگزاری با شکوه چهارشنبه سوری به پیشواز نوروز و بهار آزادی ایران می‌رویم و نشان می‌دهیم که روز رهایی ایران نزدیک است. متاسفانه این یکی رو نمیشه اخراج کرد. فعلا واقعا این فارسی میگه، کسی هم نمیتونه اخراجش کنه. یارو میفهمه که شکست خورده تو سیاستش، اونا رو اخراج میکنه بندازه گردن اونا و نقش خودش رو آقای نتانیاهو اصلاً به روی خودش نیاره تا در انتخابات آتی شانسی داشته باشه. یعنی ببینید جنبش ایران دست کیا افتاده. موساد میخواد براش نقشه بکشه، پهلوی به عنوان مترجم فارسی زبان نتانیاهو میاد اونا رو در شبکه ایران اینترنشنال بازگویی میکنه. بعد از این فیلم بود که تبلیغات طرفدارای پهلوی شروع شد و چهارشنبه سوری بیاین بریزین تو خیابون، این کارو بکنیم اون کارو بکنیم، عید اصلا میریم ایران. بعضیشون استوری میذاشتن چمدوناتون رو بستین، شما با کدوم پرواز میخواین برین؟ به این شکل دوستان عزیز رویا فروختند، امید واهی ایجاد کردند، توهم قدرت نداشته خودشون رو برای سازماندهی و انقلاب فروختند و بیان کردند
و این رسانه ها دائم این پروپاگاندا رو تکرار کردن، جوری که خیلی باورشون شد که پهلوی پشت دره. حتی بعضی منتظر بودن بالاخره از کدوم شهر میاد. باور کردن برای اینکه میدیدن که یک دستگاه نظامی عظیم منطقه‌ای به اسم اسرائیل داره ادعا میکنه که مواظب ماست از بالا و داره میاد که جارو کنه و راه برای ما باز کنه و دولت رو سرنگون کنه و شاهزاده هم که عکس داره. بابا انقلاب شد. بعداً ولی میفهمیم که احمدی نژاد قرار بوده بیاد بالا. اما واقعا آیا احمدی نژاد قرار بوده بیاد بالا یا نه ما هنوز نمیدونیم. اینا خبرهایی است که میخوان ما بشنویم، اینها اون اطلاعاتی است که میخوان به ما بدن. برای همینه که سوال خیلی مهم اینه موساد در زمانی که هنوز جمهوری اسلامی رو سرنگون نکرده برای چی میاد طرحش رو لو میده؟ چرا؟ اونم در چنین گزارش مفصلی، در چنین نشریه، از اون نشریه چپ مپا نبوده شما ایراد میگین چپولای اسرائیلی بودن، بی خود گفتن که شاهزاده ارتش سایبری داره، بی خود گفتن که اسرائیل پول ایران اینترنشنال رو میده و 700 میلیون دلار فلان، که نه. اما تو همین گزارش میگه اما ایرانیان تو خونه موندن. و البته دیدیم که چند تا دستگیری، چندین درگیری در خیابون‌ها رخ داد که حتی مردمی که عادی اومده بودن تا چهارشنبه‌سوری رو برگزار کنن با این وضعیت روبرو شدن که جلوشون گرفته میشد. و فراموش نکنیم که جامعه در حال تحمل یک جنگ خیلی خیلی گسترده بود. یکی از این تصمیمگیرا به این روزنامه میگه که ما بهای سنگینی رو برای طرح جایگزین پرداختیم، یعنی تو اون 48 ساعت باید تصمیم میگرفتیم. منابع محدوده، نیروی هواییمون هر کاری رو که باید میذاشت روی زدن تأسیسات هسته‌ای اینا میکرد ول کرده بود و شروع کرد زدن همین گشتای سر چهارراه‌ها و غیره. و خلاصه اختلاف شدید بین نتانیاهو و موساد از یک طرف و ارتش از طرف دیگر آن چیزی است که از دل این گزارش میاد بیرون. کانال 12 اسرائیل و وبسایت خبری واینت با انتشار خبر اخراج این دو مقام ارشد میگه که تیم نتانیاهو میخواد مسئولیت شکستش رو با اخراج این دو نفر بنزه گردن این دوتا. و این شیوه رو ما بسیار در دولت‌های ارتجاعی این چنینی که با دموکراسی سر و کاری ندارند و پاسخگو نیستن این روش رو زیاد شنیدیم. یکی اخراج میکنن میگن مشکل حل شد و اینجوری مردم میتونیم ساکت کنیم. اما این قضیه طرح موساد برای تغییر رژیم که روی اومدن مردم به خیابون‌ها حساب کرده بود، یعنی میگفت خامنه‌ای رو میزنیم و چند تا از سران هم میزنیم، بعد مردم ناراضی میان تو خیابون، عملاً اجرا نشد. چرا؟ هفته گذشته قالیباف توی یه جمعی از در واقع شورای مشورتی مجلس بود. اونجا اومدش و عنوان کرد که خاطرات و روایت‌های اولین ساعات پس از مرگ خامنه‌ای رو توضیح داد. اینو گوش بدین. 4 تا جبهه داریم. این 4 جبهه باید توامان با هم کار کنن. میدان نظامی ما یک میدانه، میدان دیپلماسی ما یک میدانه، میدان خدمت هم میدانه، خیابان هم میدانه. من خودم اسفند، حالا جزئیاتش نمیخوام بگم، از همون لحظه‌ای که اتفاق افتاد شهادت آقا قطعی شد، شاید 1 ساعت بعد بمبارون که دیگه معلوم شد، دیگه ما متوجه شدیم، دنبال کار افتادیم و تونستیم به حال سران قوا رو جمع کنیم. شد ساعت 8 شب. با هم میگم خیابان از کجا شکل گرفت. ما اونجا تصمیم گرفتیم همه 6 7 نفر که ما خلاص شهادت آقا رو کی اعلام. دیگه خلاص جنبندی قطعی شد که 8 صبح فردا ماه مبارک رمضان بود، 8 صبح اعلام. دیگه مثلا ساعت 10 و نیم ما نبود، همین دور هم بودیم، به سرعت همه پراکنده شدیم. ساعت 12 تلویزیونای اونور آبی شهادت اعلام کردن که این کار. خب ما دیگه کسی دسترسی نداشتیم که دوستان دو تصمیم گرفته بودیم، تمام اونا رفتن. خلاصه با آقای لاریجانی رحمت الله علیه ساعت حدود 2 مرتبه 1 بود 1 و نیم بود همدیگه رو پیدا کردیم و چون ما مرتب ما 2 نفر قراره گذاشته بودیم که مرتب همدیگه رو در خلاصه با همون طراحی که کرده بودیم هم رو توی قراره و جاهای تنظیم کردیم. ما ساعت حدود 1 2 مرتبه با هم صحبت کردیم که اینطوری شده. حالا ما تصمیم گرفتیم فردا صبح ساعت 8، ولی ما دیدیم اصلا اگه با این دست فرمونی که ما داریم می‌بینیم اگه اتفاقی طوری بره اصلا نمیشه. با حال لازم تصمیم گرفتیم، گفتیم دیگه به قول ما باد دیگه الان ما داریم می‌بینیم چه اتفاقی داره میفته، ما تصمیم بگیریم و حتما همون وقت سحر که مردم سر سفره سحری هستن اعلان کنیم و همون موقع بگیم سحری تو رو خورده نخورده همه بیایم تو خیابون. وگرنه باور کنید اصلا ممکن بود یک بس خیابون یه رقم دیگه‌ای بخوره، یه رقم هر چه گذشت دیدم عنایت خداست. همه فهم امنیتی ما، همه شعور ما، ده ها نقطه ما چک کردیم دیدیم که اینطوری هست، گفتیم ما تصمیم میگیریم و واقعا این ملت مبعوث شدن. الان 150 شب اینا دارن میگن. دقت کردین؟ همه فهم امنیتیشون رو به کار گرفتن، 10 ها نقطه رو چک کردن و دیدن وضع اینطوریه. مردم ریختن تو خیابون، دارن در ابعاد وسیع تو خیابونا شادی میکنن از مرگ خامنه‌ای.
اینو دیدیم و تصمیم گرفتیم که همون سحری، وقتی سحری میگه یعنی بخش زیادی از در واقع بدنه این رژیم صبح پا شده که ماه رمضون سحریشو بگیره، میگه همون موقع اعلام کنیم و ازشون بخوایم وای نستیم تا ساعت 8 دیگه که دوباره اون عده‌ای که شب خواب بودن تازه نفهمیدن خامنه‌ای مرده حالا صبح بیان خوشی کنن و یا بریزن به جاهایی حمله کنن یا درگیری‌های خیابونی رخ بده و دوباره روز از نو روزی از نو از اون ور درگیر جنگیم، رهبرمون هم کشته شده، مردم هم بیان تو خیابون و رقص و پایگویی و شادی کنن از کشته شدن ما، چیکار بکنیم؟ چیزی بزنیم اونا هم که عزادارن، چیکار بکنیم؟ و میپاشیدن در نداشتن در واقع قدرت فرماندهی و سرکوب متمرکز در اون روز اول. اینا نگران بودن، تشخیص خطر درست بود. اومدن چیکار کردن؟ وقتی این صحنه ها رو دیدن، نگاه کنید. صحنه آخری هم که دیدین شادی مردم اصفهان توی همین میدان علیخانی که چند روز قبل 2 معترض دیماه رو به شکل علنی اعدام کردن. این فضایی بود که قالیباف ازش حرف میزن. وقتی میگه 10 جا رو چک کردیم دیدیم همین وضعیته، در واقع به جاهایی مثل میدان علیخانی، مثل فردیس، مثل گوهردشت کرج، مثل جاهای دیگه اشاره میکنه که مردم ریخته بودن تو خیابون و شادی میکرد، دوره هم میخواستن دوباره جمع بشن. وقتی از محله علیخانی حرف میزنیم، از میدان علیخانی اصفهان حرف میزنیم، از یه محله فقیرنشینی حرف میزنیم که یکی از کانونهای اصلی اعتراضات بوده تو اون شهر. بعدن درست بعد از این شادی ها و تسخیر خیابان به قول قالیباف، طرفدارای جمهوری اسلامی اومدن همین میدون رو اشغال کردن و ببینید چه صحنه‌ای توش ایجاد کردن. عروسک ترامپ رو اعدام کردن اونجا، آویزون کردن، پرچم جمهوری اسلامی هم بالاشه. در واقع جو رعب و وحشت، تبلیغ اعدام، دقیقاً جایی که بعدها همین کار رو با معترضین کردن. کسایی که اون موقع به خاطر خیلی ضد امپریالیست بودنشون به این صحنه احیانا ایراد نگرفتن، امروز یادشون نره با ماشین مشابه، با جرثقیل مشابه در همان میدان آدم‌های واقعی به دار آویخته شدن و این تصویر قرار بود اعدام را عادی سازی بکنه در همون میدان. آنچه که قالیباف میگه مهمه، برای اینکه قالیباف به ما نشون میده یک بار دیگه که جمهوری اسلامی عده‌ای آفتابه به دست و ملای بی سواد فلان فقط نیستن، کسایی هستن که صبح تا شب نشستن و دارن فکر میکنن که چجوری این رژیم رو حفظ بکنن، اتاق فکراشون، تحلیلگراشون، کسایی که نشریات خارجی رو براشون تحلیل میکنن، کسایی که داخلی ها رو رصد میکنن و همه اینها نشون میده که قالیباف به عنوان یکی از چهره‌های امنیتی جمهوری اسلامی اتفاقا بعد از بیش از نزدیک به نیم قرن تسلط و کنترل این جامعه قادره بفهمه که خطر داره میاد و فهمید که باید فضا و خیابون رو از مردم بگیره به جای اینکه منتظر بشه تا اونا بیان دوباره تو خیابون و اینا نقشه بکشن چجوری شلیک بکنن، اونم بعد از دیما. دید چنین درگیری میتونه خیلی خیلی به ضررشون تموم بشه. این تحلیل نشان دهنده اینه که ما با یک دستگاه امنیتی روبرو هستیم که پیش از آن که ما اقداممون رو آغاز بکنیم یا بارش برنامه ریزی بکنیم داره تصمیم میگیره در چه حالتی چه بکنن. یعنی در واقع اینا اومدن خیابون‌ها رو به عنوان یکی از اصلی ترین محل‌های آمیزش مردم با هم، همبستگی مردم با هم و بیان اعتراضاتشون اومدن اشغال کردن. اونم نه با نیروهای مسلح، این دفعه بخشی از بدنه خودشون رو با خانواده‌های مزدوراشون و اینا گذاشتن ریختن کنار هم و اومدن تازه نه تنها گفتمانشون رو دائم شروع کردن تبریک آی بجنگید، آی رهبر کشته شد، آی فلان. در عین حال یک صحنه بحث و جدل خیابانی ایجاد کردن که گویی دموکراسی ایجاد شده،
میتوان رفت روی این صحنه ها، هر چه گفت خواننده هایی میان آنچنان این صحنه ها رو جذاب کردن، حالا غذای مجانی و پول و غیره که گفته میشه و بوده به کنار، که عده‌ای بی‌حجابان به اینها پیوستن، پرچم جمهوری اسلامی گرفتن، کسانی از خارج از کشور بعدها به اینها پیوستن و خیابان به طور واقعی اشغال شد. نه تنها خیابون‌ها رو گرفتن، بلکه آنچه رو که می‌خواستن پیش ببرن تونستن از طریق این بدن اجتماعی و تسخیر این تریبون‌ها پیش ببرن. و مردمی که معترض بودن، مردمی که هزینه داده بودن، مردمی که منتظر بودن تا در اقدام بعدیشون جمهوری اسلامی رو از پا در بیارن، بخش زیادی از جامعه ایران در تمام شب‌ها و روزهایی که اینا خیابونا رو اشغال کرده بودن در خونه‌های خودش نشسته بود و به این وضعیت نظاره می‌کرد. و فقط نه نظاره‌گر، مصرف کننده گفتمانی بود که از طریق ایران اینترنشنال آن سوی دیگر رو تبلیغ میکرد. یعنی مردم میدیدن خیابونا رو اینا گرفتن، اونا میگفتن ما داریم میزنیم، منو فردا میزنیم، همه رو میگیریم میریم جلو. و در چه این شرایطی شما تصور کنید چقدر سرخوردگی پس از فروش چنین امیدهای دروغینی به مردم ایجاد میشه. یعنی تونستن سریعا استراتژی سرکوبشون رو تغییر بدن. سوال اساسی که من میخوام از همه شمایی که گوش میدین، از همه کسایی که باید تشکیلاتی کار میکنن یا تشکلی رو میگردونن، میخوام بپرسم واقعا آیا ما هم قادریم که قبل از اینکه جمهوری اسلامی اساسا اقدامی بکنه گامی برداریم، غافلگیرشون کنیم، یک بار ما غافلگیرشون کنیم، یک بار سیاستی اتخاذ بکنیم، ضربه‌ای بهشون بزنیم در هر کجا که اونها غافلگیر بشن. بعد از این همه سال تجربه آیا چنین امکانی داریم؟ فقط یک بار. و چه طرحی داریم؟ کجا این طرح باید ریخته بشه؟ کی باید اجراش بکنه؟ و دوباره ننشینیم تا جنایتی بکنه و ما فریاد بزنیم و بهش اعتراض بکنیم. یک اتفاق به ما نشون میده که میشود هزینه رو کاهش داد اگر در زمان نیاز به وقت ضرورت ما در تصمیم هامون تجدید نظر بکنیم و با توجه به اوضاع سیاست جدید اتخاذ بکنیم. بذارین یه مثال بزنم. در جریان کوچ تاریخی مردم مریوان که همین چند وقت پیشم در سالگردش بود، 31 تیر 58 بود، 47مین سالشه الان، وقتی جمهوری اسلامی قصد داشت مریوان رو بمبارون بکنه و این مردم رو بکشه و از بین ببره، نیروهای کرد به درستی تشخیص دادن و اون موقع کاک مصطفی سلطانی بودش که از بنیانگذاران و از رهبران کمله هستش و متاسفانه مدت کوتاهی پس از این اقدامات در تقابل با جمهوری اسلامی کشته شد در کردستان. اما او به ابتکار او تصمیم گرفتند که به جای ماندن و جنگیدنی که اینها رو مردم رو نابود خواهد کرد و هزینه عظیمی بر دوش مردم خواهد گذاشت، از مردم بخوان که خونه و کاشانشون رو ترک بکنن و به کوهها برن، جایی که جمهوری اسلامی امکان تحرکش بسیار در اون دوره نازل بود. این آن اتفاقی است که به عنوان یکی از مهمترین رخدادهای سالهای گذشته و به عنوان اولین اقدام همبسته مدنی، یعنی شما عقب نشینی میکنی، میدونی داری عقب نشینی میکنی از مردمی که روشون اتوریته سیاسی داری، میخوای که برای حفظ جان خودشون فعلا میدان مبارزه رو ترک بکنن، عقب برن و اونجا طرح حمله نو و مقاومت نو شکل بگیره. چرا میتونن مردم یک شهر کوچ بکنن برای اینکه بمباران نشن، برای اینکه حفظ بکنن خودشونو و بتونن در این مبارزه در تمام این سالها دخالتگر باشن. جان هزاران نفر نجات پیدا کرد و امروز همه میدونیم که این نمادی از ماندگاری و مقاومت هست در شکل مدنیش و همبستگی مردمی که میدونن به قصد شهادت وارد مبارزه نشدن، بلکه به قصد پیشروی، به قصد پیروزی، به قصد ماندن و بقایی برای مبارزه موندن. این اون تفاوته. مبارزه و تلاش های اینا معطوف به زندگی بوده، آنچنان که شعار زن زندگی آزادی هم بر این تاکید میکنه و نه به مرگ و شهادت طلبی. مقایسه کنین این گفته‌هایی که گفتم در تو شهادت و غیره با پهلوی که فراخوان میده برای 2 روز پشت هم توی 18 و 19 دی ماه، یهو از اول میگه هر 2 روز بیاین. ما نگران نباشیم، مثلا نگاه نمی‌کنم ببینم چی شد، مهم نیست اصلا چی میشه، فعلا حالا 2 روز بیاین تا ببینم بعدن چی میشه. یک رهبری عاقل، هوشیار و مسئول چنین فراخوانی نمیده. حالا من ندیده بودم، اولین بار میدم 1-2 روز، یهو مثل فستیوال، انگار کنسرت، هم 18 بیاین هم 19. این تا در 2 بخش اجرا میشه، 18 و 19. این یک مبارزه است، شما نمیدونی 18 چه اتفاقی میفته. یعنی اگه جمهوری اسلامی را ملت سرنگون میکردن، موفق میشدن ارکان قدرت رو بگیرن، یهو یک معجزه دیگه رخ میداد و این اتفاق میافتاد، پهلوی
پهلوی نمیدونست فراخوان 19 دیش چیکار بکنه. 18 دی ماه مردم به یه شکل بی سابقه اینا قتل عام میکنن. اینا که صدها هزار استارلینک داشتن و قرار بود اخبار بگیرن و در ارتباط بمونن و نیروهای ریزشیشون بیان بهشون بپیوندن و از مردم دفاع بکنن، خبری ازشون نیست. پهلوی ادعا میکنه یا آنچنان که عکس العملی نشون نمیده گویا از این قتل عام و کشتار بی اطلاع مونده. احتمالاً اون استارلینکی که مستقیم به ایشون اخبار رو میداد کار نکرده و به این ترتیب نمیاد به مردم بگه که دیگه 19 نرین، اینا دارن با تیر جنگی میزنن، صبر کنید، ما نیاز به سازماندهی، آنچه که امروز داره میگه باید سازماندهی کنیم، باید مسلح کنیم، ما همینجوری نمیشه، باید گارد جاویدانمون اینجوری کنیم، باید نیروهامون. اینو شما اون روز میتونستی بگی، نه امروز که شکست خوردی تو تمام سیاستات. و برعکس 2 روز بعدش حتی بعد از این 2 روز که مردم قتل عام شدن تو خیابون‌های شهرهای مختلف ایران، بازم فراخوان میده و میگه حمله کنین به مراکز دولتی و غیره. ببینین اینترنت قطع بوده اما شما گفته بودی استارلینک داری. پهلوی نمیدونست این همه آدمو کشتن. بیایم ببینیم حامد شیبانی دبیر سابق حزب ایران نوینشون که مورد تایید رضا پهلوی هم بود و البته بعد از این صحبتاش گم و گورش کردن، ببینین چی میگه. مردم ایران به دعوت درست و به موقع شاهزاده پهلوی خیابون اومدن و مورد قتل عام شدن. فردای اون روز 9 ژانویه یا شاید 10 ژانویه، فکر می‌کنم 10 بود، شاهزاده پهلوی بیانیه صادر کردن و در اون بیانیه ضمن تشکر از مردم رو دوباره دعوت کردن که به خیابان‌های اصلی بیایید و تاکید کردن که به خیابان‌های فرعی نرید، چرا که اونجا ممکنه شما رو بکشن. و داد من به هوا رفت. به امیرحسین اعتمادی تماس گرفتم که اگر دربار با بچه‌های کف خیابون در ارتباطی از ما بپرسید، شاهزاده پهلوی بچه‌ها میگه به خیابان اصلی. تاکتیک جمهوری اسلامی این بار متفاوته. این بار در خیابان اصلی رگبار می‌بنده. این بار همون شب با فردی از اعضای حزب نوین صحبت می‌کردن که ترس تمام وجودش گرفته بود. میگفت روبروی ایستگاه نبرد در تهران رگبار گذاشتن و هر کس از ایستگاه میاد رگبار می‌بندن. با بچه‌های مشهد صحبت کردن، گفتن در وسط بلوار وکیل‌آباد رگبار گذاشتن و تمام بلوار رو رگبار بستن. ما امروز میدونیم که حداقل اگه استارلینک‌های رضا پهلوی کار نکرده، استارلینک حامد شیبانی کار کرده. در 2 جا میگه به رگبار می‌بندن دارن آدم‌ها رو. میگه سلاح سنگین کار گذاشتن حتی برای زدن تظاهر کننده ها. میگه صحبت کردم این خبرها رو به امیرحسین اعتمادی، یکی از مشاورین ارشد شاهزاده، دادم، اما همه گفتن عیبی نداره، هرچه بیشتر وزن سبد میز مذاکره ما سنگین‌تر. و به این ترتیب فراخوان دیگه‌ای هم میده. من در مورد این مسئله و بحث شیوه هایی که اینا در اختفای جنایات جمهوری اسلامی برای 18 و 19 نقش داشتن رو در برنامه ولتاژی به همین منظور توضیح دادم. اولین کسی بودم که در اون دوره صحبت کردم، حدود 6 ماه پیش بود و ببینید چه سوالی طرح کردم. آیا زمانی که پهلوی و ایران اینترنشنال فراخوان حضور میلیونی به مردم ایران دادند، از کشتار فجیع و قتل عام مردم در روزهای پنجشنبه و جمعه اطلاع داشتند؟ و ایران اینترنشنال هم همان شب 18 ما میدونستیم کسانی بودند که میگفتند که براشون ویدیو فرستادن. در آخرین لحظاتی که هنوز اینترنت داشتن موفق شدن برای اینا ویدیو بفرستن و ایران اینترنشنال هیچگاه اون ویدیوهای کشتار رو پخش نکرد. برعکس ویدیوهای قبلی رو گوشتن و گفتن نیروهای سرکوب فروپاشی کردن، همه چی سر جاشه، مردم تو خیابونان و همینجور دارن میگن جاوید شاه. یعنی در شرایطی که مردم اینترنت ندارن و ایران اینترنشنال تنها جایی است که و من و تو که میتونن به مردم خبر رسانی کنن و بهشون بگن نرین تو خیابون، دارن میکشن بچهای مردمو، صبر کنید. اینا پیشبرندگان اصلی این سیاست پنهانکاری در رابطه با کشتار بودن و در این موضوع مسئولن. از اون موقع البته ما این حرفو زدیم، امروز همه اینو میگن، امروز همه اینو میدونن، اما از طرف خودشون هم دائم اسنادی در میاد که حرف ما رو تایید میکنه. فرنوش، چه اطلاعات بیشتری داریم از اون روزهای 18 و 19 بده که حالا در خرم‌آباد هم مثل نقاط مختلف ایران مردم به خیابان اومده بودن؟ دقیقاً همینطوره رضا. در روز 18 و 19 ما صداهایی دریافت کردیم، تصاویری دریافت کردیم که نشون میده که در میدان کیو اونجا دوشگاه گذاشته بودن، مردم رو به رگبار بستن. دقت کردین؟ در 18 و 19 اینا تصاویر و صداهایی دریافت کردن که نشون میده دوشگاه گذاشتن و مردم رو به رگبار بستن. اینا میدونستن. چرا اینو تو تلویزیون نگفتین که مردم لااقل مطلع شن؟ نمیخواد فراخوان تو پس بگیری آقای رضا پهلوی، اما مردم باید مطلع می بودن که چگونه دارن به چه خیابونی میرن، در شرایطی که تلفن نداشتن که با هم تماس بگیرن. اخبار 2 میدان در شهر رشت به هم نمیرسه. این رسانه وظیفه داشت از این کشتار خبررسانی کنه
مردم حق داشتن تصمیم بگیرن بچه‌هاشون رو بزنن رو دوششون، تو کالسکشون، یا با پدر پیرشون روی صندلی چرخدار، یا اون یکی با یه سن بالا با عصا، و یا یک خانواده در مجموع کلشون آیا وارد خیابون میخوان بشن یا نه اگه قراره کشته شن. این تصمیم آگاهانه حق مردمه. برای همینه که پهلوی اولش اومد گفت اینا همه جنگ بین جمهوری اسلامی و مردم ایرانه و اینا همه تلفات جنگی محسوب میشن. و بعد که دیدین سیاست خیلی گاف بزرگیه، چون اینا اینجوریان دیگه، ما نقدشون میکنیم، میگیم اینو گفتین اینو گفتین، اینا میرن یکم آروم آروم عوضش میکنن، یه چیزی که پیش میرن، به روی خودشون هم نمیارن. یعنی پنهانکاری در آنچه که ما میفهمیم دیگه بعد از این یواشکی پیش ببریم. اینم فهمیدن، اینم دیگه یواشکی پیش ببریم. یعنی یک امتحانی میکنن در گفتمانشون و اگه ببینن مقاومت در مقابلش حاصل میشه، یه عقب نشینی خیلی ظریف و چرخش قهرمانانه‌ای میزنن آقای رضا پهلوی و سیاست رو یکم کج میکنه اینور، مثل این حرفی که حالا میزنه. اینجا رو گوش بدین. بیش از 40,000 جاویدنام دیما با آگاهی از خطرهای پیش رو قدم در این مسیر گذاشتند. آنان میدانستند شاید دیگر هرگز به خانه باز نگردند. بله، آدما میدونن خطر داره تو جمهوری اسلامی برن تظاهرات کنن. خیلی همه میدونیم اینو. میدونیم بارها زده و کشته، در زندگی آزادی زد، در اونجا هم زد. ولی وقتی شما 2 روز پشت هم فراخوان میدی و روز اول میبینی آدما دارن کشتار میشن با سلاح جنگی، یاد مریوان هم بیفت. اون احساس مسئولیت نیرویی که با مردم در ارتباط بهشون مسئول بهشون حس داره، با تویی که بعد از 50 سال داری از راه دور از تو واشنگتن و پاریس نشستی میگی لنگش کن. بعدم وقتی میبینی شکست خوردی میگی همه اینا میذارن میمیرن. یعنی شما از قبل میدونستین چنین کشتاری میشه و چطور اونا میدونستن کشته میشن، شما نمیدونستین اونا کشته میشن؟ سوال مهمیه ها. شما که احاطه داشتی با نتانیاهو و موساد و غیره هم که ارتباط داشتی. اینجاست که حتی برخی از هواداران پهلوی هم انقدر این انتقادات ما رو شنیدن و نقدهای ما رو شنیدن که صداشون در اومده گفتن راستی اگه طرف میدونسته کشته میشه چرا با کالسکه بچه‌ش رفت تو خیابون؟ و اون یکی خب چرا اگه اینا میدونستن کشته میشن که قبلش کاری نداشت، سلفی میگرفتن میگفتن ما داریم میکشیم. چند نفری این کارو کردن، چند نفری احتمالا این خطر رو جدی‌تر دیدن و واقعیه. مردم بیهوش هوشیارن، مردم میدونن تو اون جامعه چی میگذره. اما آن دروغی که شما براشون فروختید اون رو نمیتونید از خاطره ها محو کنید. تحت عنوان شجاعت و دلاوری که مردم از خودشون نشون دادن تو این روزها اون رو نادیده بگیرید که اما آنها از واقعیت خیابون ها در شب قبل خبر نداشتن در شهرهای گوناگون. و اگر امشب این خیابون رو زده بودن شاید در جای دیگه‌ای مردم رو قربانی کردن و کشتند. اینجاست که رضا پهلوی نشون میده نه رهبری است هوشیار، نه رهبری است مسئول و نه رهبری است دارای انعطاف و پذیرش شکست در شرایط سخت، در صورتی که باید این استراتژی مبارزاتی در اون روز که اینا تحت عنوان روز آخر و غیره هم یه جورایی میگفتن میبایستی تغییر میکرد و واقعیت میدان رو میپذیرفت و انتخاب میکرد که این جانها بمانند و در موقعیتی دیگر بتونن منظمتر، متشکلتر ضربه نهایی رو به رژیم بزنن. این نگاه شیعه محور شما برای اینکه مبارزات مردم رو با شهادت طلبی شیعه یکی بکنید، این از کجا میاد؟ این دقیقاً همون گفتمان جهادی و فرهنگیه که جمهوری اسلامی تبلیغ میکنه. مگه نمیکرد؟ مگه نمیکنه؟ و میدونیم هممون که از این کشته ها دقیقاً استفاده کرد برای اینکه بره و بگه که دیدید گفتیم جمهوری اسلامی به این سادگی سرنگون نمیشه، ما دیگه همه راه ها رو رفتیم، این همه کشتن، پس چیکار کنیم؟ بریز آقای نتانیاهو و موساد طرحتون رو عملی کنید. و اومدن گفتن که تغییر جمهوری اسلامی دیگه از راه خیابان ممکن نیست، خیابان منتفی شد، ما تنها از طریق حمله نظامی میشه، تنها از طریق جنگ خارجی میشه. اما به محض اینکه تفاهم‌نامه‌ای بین آمریکا و جمهوری اسلامی امضا شد و مهمتر از اون معلوم شد که آمریکا اصلا تغییر رژیم نمیخواد، اسرائیل هم طرحش شکست خورده، گفتمان پهلوی دوباره رفت به سمت خیابان. اومد گفت اصلا فقط خود شما مردم میتونین و هیچ دولت خارجی به فکر ما نیست و اگر هم باشن اما کار را ما باید نهایی کنیم و خلاصه فراخوان نهایی رو میدم و پهلوی دوباره میاد و مداخله خارجی هم نباشه ما کار خودمون رو میکنیم، میریم جمهوری اسلامی. خب اینو چرا قبلا نکردی؟ همچین جنگی به مردم تحمیل کردین؟
همین هفته گذشته بود که این تینا خانم که تازه شده الان رئیس کامیونیکیشن آفیس رضا پهلوی، یعنی معاون رئیس یکی دیگه است، اون کامرانه، اومدش در واقع صفحات پهلوی کامیونیکیشن شده صفحات تینا قاضی مراد و توی اون اومده یه مجموعه اسلاید رو منتشر کرده از طرف دفتر ارتباطات پهلوی، همون که بعضی چیزا رو سانسور میکنه، بعضی چیزا رو دیر میذاره، بعضی چیزا رو نمیذاره. اومدش یه مطلبی رو منتشر کرده تو قالب یه سری اسلاید که توی این در واقع ترجمه یه مطلبی از نیویورک پست که از مصاحبه است با 2 تا از رهبران میدانی انقلاب ملی شیر و خورشید. دقت کنید، رهبران میدانی انقلاب ملی شیر و خورشید در داخل. این مصاحبه رو نیویورک پست کرده، خانم تینا اومده اینو ترجمه کرده و آورده. ببینید چی میگه توی این بخشش. آمادگی های پنهانی در سراسر کشور. خیلی هیجان انگیزم شده. این دیگه الان روش جدیدشونه. آدم‌ها حیف میکنن یه اتفاقی داره میفته، اینا دارن یه کارایی میکنن. میگه به گفته یکی از منابع گزارش، یعنی یکی از اون 2 تا سلطنت طلبا که از تو داخل باشون حرف زدن، یعنی ابزارهای ابتدایی مقاومت از آجر، سنگ و چوب تا صندلی و لاستیک برای مسدود کردن مسیرها در نقاط مختلف کشور پنهان شدند. همه چیز برای روزی نگهداری می شود که مردم بار دیگر به خیابانها بازگردند. به چقدر مسخره واقعا. واقعی گفته دوستان عزیز، گفته سنگ و آجر دم راههای کشور یه جاهای قایم کردیم. یعنی الان جمهوری اسلامی که جای سنگ و آجر هم خونش باشه دستگیرش میکنه. جاسوس اسرائیل و تینا بهش دستور داده. چه وضعیتی؟ واقعا بعضی میگن اینا خیلی مسخره است. شاید نه یار ولتاژ باید به موضوعات مهمتر برخورد کنه، ولی واقعا این موضوع مهمه دوستان عزیز. این موضوع مهمه. تغییر گفتمان اونا رو ما باید تعقیب کنیم. باید دائم افشاگری کنیم، دائم آگاهی رسانی کنیم. بسیاری که بریدن همین مسائل رو شنیدن و دیدن و جدا شدن از اون مجموعه، یک ذره شرفی که داشتن گوشتن رو دوششون رو در رفتن. در واقع باز میبینیم که این تینا خانوم هم کاسب بسیار خوبیه، وارده چجوری جنس و زرورق لاش بپیچه دورش و به عنوان راههای مقاومت و غیره اینا رو بیان بفروشن به جامعه. حماقت و فروش امید کاسبی مجموعه ایناست همشون. ولی باور کنید اگه این روش ها کارایی نداشت دوستان عزیز، اینا این همه سال اجراش نمی کردن. نگین فایده نداره، کی به حرف اینا گوش میده؟ نه. یک جامعه مستاصل، مرعوب، غمگین، دردناک، از جنگ بیرون آمده بهترین مشتری امیده. و اینا دارن دائم این امید دروغین رو به جامعه تزریق میکنن تا از طریقش نیرو بگیرن و باز دوباره این چرخه بزرگ امید بیاین بچسبین به ما، دوباره امید بچسبین به ما، دوباره امید بیاین با ما و این چرخه تکرار میشه و شکست پشت شکست و پرت شدن این جنبش در ورطه این وضعیتی که میبینیم. امروز هم میگن تمومه، در سالگرد دیما فراخوان نهایی داده میشه و تمومه. اما یا فراخوان دهنده این بار هر کسی که باشه آیا فراخوان دهنده بعدی به چگونگی کاهش هزینه انسانی فکر کرده؟ یا این بار هم نیازمند اینن که ارقام و عددهایی رو برای میز مذاکرهش آماده بکنه؟ نمیدونیم قضیه چیه، اما باید به هوش مردم تکیه کنیم، به اینکه از تجربه دیما آموخته باشن، به اینکه نه با فراخوانی از سوی افراد بی‌مسئولیت بلکه با شناخت خودشون و همراهانشون و همکارانشون، یعنی نیروهای محلی، نیروهای در محیط کارشون، تصمیم به انجام اقداماتی بگیرن، اینو در سطح وسیع‌تر با جاهای دیگه تنظیم بکنن و چنین شبکه‌هایی که در ایران وجود داره در جامعه مدنی و سیاسی ایران بتونن تصمیم گیری بکنن. رهبری محلی و تعمیم اون به بخش‌های مختلف کشور میتونه یکی از راههایی باشه که فراخوان دهنده نهایی نه از واشنگتن و پاریس، نه از طریق رسانه‌های خارج از کشور، بلکه از طریق خود مردم با توجه به شرایطشون تعیین شده باشه. و سوالی که نیروهای مترقی امروز باید چه در داخل ایران و چه در خارج از ایران جواب بدن اینه: با این اشغال خیابان توسط جمهوری اسلامی میخوان چه بکنن؟ اینجا رو نگاه کنید. پیام برای رزمنده هایی که پای لانچرها ما کوچیک‌تر از اونی که به اونا پیام بدیم، اونا به ما دلداری بدن و حضورشون واقعا خدا قوت داریم. حسرتشو میخوریم که نمیتونیم اونجا باشیم، ولی همه جوره پایین باشون. ما تو میدون وایسادیم. تازه از کربلا برگشتم، خیلی براشون دعا کردم. ایشالله همیشه مستدام و پیروز باشن. الله الله بسم الله و بالله من ناس الا من عند الله هر کم بالا. و به نظر میاد که
قصد ترک خیابون رو هم ندارن. داره خوش میگذره. هر شب میایم اونجا. قبلا میشستیم تو خونه تنهایی پای اینستاگرام اینجوری میکردیم، حالا میریم اونجا بچه خوش میگذره، یه غذایی هم میخوریم. حرفای قالیباف هم به ما نشون میده که خیابان قرار نیست توسط اینا ترک بشه. اما تا کی میتونن هر شب تو خیابون باشن؟ بالاخره آدما هم زندگی ندارن، کی میخوان بچه درست کنن، چیکار میخوان کنن؟ یعنی بالاخره این جمهوری اسلامی احتیاج به نیروهای جدید داره. واقعا من نگرانم. درسته اونجا ازدواج میکنن ولی کار دیگه که نمیشه اونجا بکنن. برای همین سوال مهمیه تا کی میتونن این خیابان رو حفظ کنن یا نیروهاشون رو جابجا میکنن. اینا مثلا میرن یه مدت نمیان تو خیابون برای حفظ امت اسلام و اینا میان تو خیابون برای حفظ قدرت نظام اسلامی. خیابون عرصه مهمیه دوستان عزیز، اما تنها عرصه نیست برای مبارزه و شاید خیلی صریح باید بگیم اولین امکان و یا اولین انتخاب هم نیست. من در برنامه دیگری بهش انواع شیوه‌های مبارزه‌ای که مردم امروز دارن در داخل جامعه به پیش میبرن و مبارزه‌ای که دستاوردهایی داشته تا همین امروز اشاره خواهم کرد و نشون خواهم داد که آنچه که تصویر میشه داره به ما فروخته میشه که اگر خیابان نباشد مبارزه جاری نیست و مردم در سکوت محضن. این دیدگاه باید شکسته بشه و هر کسی بدونه که حتی بدون این خیابون امروز قدرتی است و داره نقش بازی میکنه در پیشبرد این جنبش. من به این موضوعات بعداً اشاره خواهم داشت. اما در هفته گذشته نسرین شاکرمی مادر نیکای عزیزمون در مصاحبه‌ای که روی صفحه اینستاگرام خودش گذاشته که من فقط میخوام به کوتاه به یه بخشی از اون اشاره بکنم و نمیخوام به همش بپردازم. نیکا شاکرمی رو همتون میشناسید. نیکا شاکرمی از کسانی است که از جوانایی است که در اعتراض عن زندگی آزادی خیلی زود توسط عوامل جمهوری اسلامی به قتل رسید. در روز 29 شهریور رفت به اعتراضات پیوست، روسریش آتیش زد و جانش رو از دست داد. با هم اول به فیلم کوتاهی از نیکا اشاره کنیم، همون کسی که با اون ترانه سلطان قلب ها همه قلب همه ما رو تسخیر کرد. اینجا رو نما کنین تا بعد گشنگ توی ناز بلندی حیوانات جنگل دوش شد. کاپلا بیا وسط. سلطان قلبم تو هستی دروازه‌های دلم رو شکستی. تو هنرستان میری نیکا؟ تو سال چندم هنرستان؟ آخرین تصاویر از نیکا هست که می‌بینید و اینجا در حال فرار اون که داره از لای ماشین ها فرار میکنه. به نظر میاد دنبالش هستن که دستگیرش کنن و بعدا نیکا کشته میشه و جسدش دفن میشه توسط خود نیروهای امنیتی. نیکا شاکرمی اما نه تنها به یکی از نمادهای زن زندگی آزادی بدل شد، بلکه به نظر من یکی از نمادهای تضییق حقوق قربانی و جعل هویت او نیز هست. میگین چرا؟ مادر نیکا که قبلا یه بار یادتونه یه استوری گذاشته بود، یه پستی تو اینستاگرام که گفته بود که دیشب خواب دیدم و نیکا داشت همینجور میرفت و یهو چرخید و گفت مامان شاهزاده. هم موقع ما بودیم این از کجا اومد؟ و میبینین ایندیپندنت و اینا هم سریع اومدن بازنشرش کردن که گفته بود ماها پیش لحظه ای روح نیکای نازنینم بر من ظاهر شد و گفت شاهزاده. اینجاست که وقتی از جعل هویت حرف میزنم، برای لحظه ای روح نیکا به من ظاهر شد و گفت شاهزاده. امروز یه قدم جلوتر رفته و ببینید چی میگه در رابطه با عشق نیکا به رضا پهلوی. ببینید که خانم نسرین شاکرمی در این به اصطلاح مصاحبه چی میگه. بسیار خاندان پهلوی رو نیکا دوست داشت. حتی نیکا اشک میریخت، گریه میکرد و میگفت که چرا مثلا این مردم ما یک چنین خیانت و یک چنین ظلمی رو در حق خودشون کردن که یک همچین فرصتی رو خداوند داد به این ملت، این مردم، که یک همچین نجات دهنده ای رو در این خاندان رو فرستاد که نجات دهنده مردم ایران باشن و مردم ایران رو از اون فلاکت و فقر و به اصطلاح
چیزی که بهش گرفتار بودن، مشکلاتی که داشتن بیرون کشیده بودن و میخواستن به اون اوج رشد و پیشرفت برسونن، مردم نفهمیدن و با نفهمی خودشون هم خیانت به این خاندان کردن و هم اینطور سرنوشت همه این ملت بزرگ رو اینطور به لجن کشیدن. جدی نیکا اینا رو مطالعه کرده بود، خیلی میخوند. بله اون سال آخر به خصوص راجع به اینا و کلی اطلاعات داشت. مرسی. خبرنگار سوال منو کرد. جدی همه اینا رو نیکا میگفت خودش؟ واو. نیکا اینا رو میگفت ولی این دختر شجاع در شبکه‌های اجتماعیش یک کلمه راجع به این چیزا ننوشته بود. شما این بچه شاد رو ببینید، این بچه اینجوری ببینید، این بیاد بگه که منجیمون خدا رو شکر خاندانو خدا فرستاد برای ما. آدمی که اینقدر ابتکار عمل خودشو داره، اینقدر تابو شکنی میکنه تو زندگی، منتظر منجی نیست. اختیار رو دست گرفته و رو سریش آتیش میزنه. میفهمی یعنی چی؟ این اون شجاعت اون نسلی است که باید به رسمیت شناخته بشه. این شجاعت دخترایی است که گفتن نه به این مناسبات و امروز تصویر خیابون‌های ایران رو تغییر دادن. این اون اتفاقی است که افتاده و ما باید آنقدر به نیکا احترام بگذاریم که جعل هویت سیاسیشو نکنیم. حالا سوال من واقعا اینه که چجوری بچه‌ای که اینقدر سلطنت طلب بوده، به نظرش این مردم احمق بودن، آیندهشون رو به لجن کشیدن و همه اینها، مادر سلطنت طلبش رو که باش راحت‌تره دیگه، منجی، ما هر دومون منجی اعتقاد داریم، ول کرد و رفت 11 ماه خونه خاله‌ای بود که امروز هممون میدونیم که با خاندان سلطنت زیاد سنخیتی نداره. پاسخ این سوال رو شما به ما بدین. بعد من میپرسم که جواب ایشونو چی بدم که الان بعد از اینکه نیکا نیست داره این حرفا رو راجع به نیکا میزنه که نیکا گویا سلطنت طلب قهاری بوده. اینجا رو بذارین مصداقی جوابشو بده. مصداقی، من یه اعتقاد عقایدی دارم. مادر من، پدر من لزوما منو نمایندگی نمیکنن. اون که دیگه زبون نداره که، اون که دیگه زبون نداره که، اون که دیگه زبون نداره که. راست میگه. بعضی حرفاش درسته، میشه استفاده کرد، میشه تو جواب خداشون لااقل به هم استفاده کرد. خب شاکرمی میگه اون که دیگه زبون نداره، چرا داری سعی میکنی که بگیری امتیاز این که بگی بچه منم سلطنت طلب بودم تو دوره زن زندگی آزادی؟ این آدمی که اینجوری رفته روسریش رو سوزونده، این کاری که شما الان ننگ میدونین. اما فقط این نیست، این حرفا رو راستی بگم، اول این نقل قول ایرج مصداقی در پرده‌ای بود که ایشون حمله میکنه به مادر پدر پویا بختیاری و وقتی اونا به 16 شون نقد کردن و ایشون اومد گفت که اینا کیان؟ به اینا چه؟ پویا اصلا ربطی به اینا نداره و الی آخر. درباره نسرین شاکرمی و نگاهش به غیر خودی دلم میخواد یه اشاره‌ای بکنم. اینجا رو نگاه کنین. من فکر می‌کنم این افراد خیرخواه نیستن واقعا، کسایی که مخالفن با خاندان پهلوی، چون این دیگه شما وقتی که با کسانی که ثابت شدن و بهترینن واقعا بیان مخالفت کنین، مخالفت بدون دلیل، چه کینه‌ای؟ چرا باید کینه داشته باشن؟ چرا باید پهلوی ستیز باشن؟ اصلا به چه دلیلی؟ البته خانم شاکرمی، من الان بیشتر منظورم اون آدمایی که میگم من توشون حتی آدمایی هم دیدم که ظاهرا آدمای خوبی ان. به نظر من خوب نیستن. خوب بودن یعنی چی؟ خوب بودن یعنی چی؟ بهترین رو رد میکنن. چون خانم نسرین شاکرمی گفت این بهترینه. کسی مگه میتونه با خاندان پهلوی مخالف باشه و بعد تازه انسان باشه؟ اینا خب انسانای خوبی نیستن. این دیگری سازی، این دیگری ستیزی در کنه این سامانه و این فرقه پهلویه. و کسی که اما اینجوری فکر میکنه دوستان عزیز که هر کی تازه شاهزاده رو که بهترینه نپذیرفته باشه حتی انسان نیست. حالا اون یکی داره سعی میکنه بگه حالا یکم بابا شاهزاده اومد گفت اینجوری حرف نزن، یادت نره اینجوری نگو، سعی میکنه بگه یکم هم کوتاه بیا، همونجا داره اونم میزنه. صبر کنید، زیاد عصبانی نشید. همچین آدمی در تو فردی که گرایش جنسی چیز دیگری باشه چگونه فکر خواهد کرد؟ آیا تنبیهش مجازه؟ نمیدونیم. آیا طردش مجازه؟ نمیدونیم. اما ببینید در مورد تنبیه کودک چی میگه. اگر من بخوام یک مادری مثلا می بودم که این بچه رو تنبیه می‌کردم خیلی بی‌جای، این بچه رو تنبیه می‌کردم خیلی بی‌جای. ایشون دو نوع تنبیه دارن، تنبیه بیجا، تنبیه باجا. دیگه انکار کامل تنبیه دیگه برای ایشون ممکن نیست. بهتره بگیم تنبیه بجا بوده. در فرقه پهلوی ایشون البته با این نگاهش تنها نیست. از سعید و وحید و ایرج و بهمن و نجات و کامی و همشون با تنبیه، اونم از نوع اعدامش، تازه موافقن. یعنی دشمن باشی ناانسانی و مستحق تنبیه. این تنبیه هم از فحش و ناسزا رو در بر میگیره تا اعدام و دستگیری و شکنجه. برای سابقه کارش همینه دیگه. اما ببینید اینا چجوری
به انسانها نگاه میکنن. اینه که سرنوشت این مردم باید توسط خودشون تصمیم گرفته بشه که چه باشد. برای همین مهمه. ببینید اینا چی میگن. اگر اسم بچه‌هاتون به امید خدا به زودی بین جاویدنامان جا گرفت، اینجا نیاریم ما بخونیم، گمشیم بریم پرو پلستاینیا براتون بخونن، چون ما نمیخونیم. شنیدین؟ میگه اگر به امید خدا و به زودی بچه هاتون در لیست جاویدنامه قرار گرفتن، یعنی کشته شدن، بهشون هم میگه جاویدنامه. میگه ما نمیخونیم براتون. آخ آقای ویسی نمیخونه اون اسمو. چرا؟ ویسی بخون، گوش نده به حرف این. و این خانوم هوادار رضا پهلوی پس از اون تذکرات پهلوی که آقای من خودم رو فاصله میگیرم، من نمیگذارم، من وحدت وسیع گذاشتم، گفتمانشون داخلی و خارجی به طور واقعی اینه. اون مال خبرنگاراست. چنین ادعای وقیحی که میادش آرزوی کشته شدن معترضین رو که هوادار منجی عالم نیستن یا همون اسپرم شاهنشاهی، میاد چنین راجبشون حرف میزنه. خب این نزدیکه به نگاه خانم شاکرمی. اون دیگری انسان نیست، کسی که بی دلیل با شاهزاده مخالفت میکنه. این نشون میده که ما با یک سیستم فکری قوی در این سامانه روبرو هستیم که هر کسی جز خودش رو میخواد بزنه، نابود کنه و از کره زمین برداره. اما صحبت‌های خانم نسرین شاکرمی یه بخش دیگه هم داره که مربوط به منه. اونجاییست که اعلام میکنه که میخواد از من شکایت کنه. این بخش رو نگاه کنید. نیکا کمتر از 17 سال سن داشت و من هیچ علائمی یا رفتاری از نیکا به عنوان مادرش ندیدم که دلیل بر این باشه که تمایلی به همجنسگرایی داره و اصلا این به هیچ وجه نیکا هیچ تمایلی به این قضیه نداشت. و بله من خب شنیدم که خانم شادی امین اومده از اسم بچه‌ها سوء استفاده کرده و این نسبت رو داده به بچه‌های ما که همجنسگرا بودن و به این شکل سوء استفاده کرده از نام بچه‌های ما. و من هر زمانی که فرصت و امکانش برای من پیش بیاد تصمیم دارم که یعنی قصد دارم که از این خانم شکایت کنم. من واقعا به این کمک نیاز دارم، چون خودم به تنهایی نمیتونم، هم از نظر زبان هم از نظر مالی و وکیل قادر نیستم که این کار رو انجام بدم. میخوام که اگر کسی صدای من رو میشنوه و کمکی از دستش برمیاد این رو انجام بده. اگه کسی کمکی از دستش برمیاد کمک کنه به این شکایت. حالا راجع به چه قضیه‌ای هست؟ خیلی از شما ممکنه ندونید. خلاصش رو براتون میگم، خیلی مختصر و مفید سعی میکنم ازش بگذرم. اینکه یک تشکل بین‌المللی لزبیان ها و حقوق LGBT برای من یه ایمیل فرستادن در سال 1401، گفتن که شما رو کاندید کردیم برای جایزه رویت پذیری لزبیان ها به واسطه بیش از 25 سال فعالیت مستمر شما. برای خیلی از کسایی که ممکنه ندونن، من رو از کانال ولتاژ میشناسن، بگم که من مؤلف و محقق کتابی هستم در رابطه با زندگی و هستی همجنسگرایانه در ایران و در رابطه با حقوق افراد ترنس و تمام موضوعاتی که به حوزه LGBT برمیگرده. اسمش از جنسیت X. دوستانی که علاقمندن میتونن تهیه کنن. در کنار این من از مسئولین و بنیانگذاران شبکه 6 رنگ هستم که فعالیتش رو بیش از 16 سال است که در حوزه LGBT داره انجام میده. در واقع این جایزه به واسطه این فعالیت ها که زندگی من و فعالیت من بوده برای تحمل هوموفوبیای ایرانی در طی این 25 سال، که البته من خودم میدونم که بیش از 50 ساله که درگیر چنین مبارزه سخت و نفسگیری هستم. روز 17 نوامبر بود، یعنی یه روز قبل از مراسم اهدای جایزه به من که در تنریفا قرار بود برگزار بشه، مجله سایت آلمان توی یه گزارش بسیار مفصلی به آلمانی و حتی انگلیسی و فارسیش هم زیرش زد درباره رابطه عاشقانه نیکا. دقت کنید، در رابطه با رابطه عاشقانه نیکا با یک دختر آلمانی به اسم نله. یعنی نله رو پیدا کرده بودن و عکسای زیادی هم از تماس‌های تصویری این دوتا گذاشتن، متن پیام‌هاشون رو دیدن و ازش استفاده کردن توی این گزارش و اینکه نشون دادن که این رابطه ماه‌ها قبل از جنبش زن زندگی آزادی بین این دو نفر آغاز شده بود. این تصویر روی جلد مجله سایت هست که نشون میده نله توی گردنبندش که به شکل قلب عکس نیکا رو داره. این یکی از اسکرین شات‌هایی است که هنگام صحبت با نیکا ازش گرفته که داره براش بوس میفرسته و این هم گوشه اتاق نله است که عکسای نیکا رو گذاشته.
عکسایی که در اون بالا نشون میده تصویری با هم رابطه دارن و اینجا هم گوشه ایست که با شعار ژنژیان نیکا گذاشته و اینجا جایی است که نله تظاهرات میکنه با شعار نامش رو صدا بزن نیکا شاکرمی بعد از اینکه خبر کشته شدن نیکا بهش میرسه. این مجله سایت مجله معتبری است. خبرنگار بدون چک کردن فکت هایی که دریافت کرده بدون دیدن پیام هایی که نله با نیکا داشته، چک کردن ساعتش، تاریخش و غیره، چنین گزارشی رو نمیتونه تنظیم بکنه و همونطور که میدونیم یکی از مهمترین نکات این گزارش اینه که نله آخرین کسی بوده که نیکا پیش از به قتل رسیدن با او صحبت کرده و پیام رد و بدل کردن و اینو آتش شاکرمی نیز تایید میکنه و ما در اسکرین شات پیام های اونها هم میبینیم. گفته نلی دوستش در آلمان و مادرش که به برادرم گفته بود نسرین اینا رو اون شب بین ساعت 3 تا 4:30 صبح با نلی تماس واتساپی داشته و با مادرش هم داشته پیام آفلاین رد و بدل می‌کرده، چند تا پیام. پس نیکا تا هلوش صبح قطعاً زنده بوده و اون گزارش هایی که مثلا یک بار BBC، یک بار CNN و یک بار اینترنشنال منتشر کردن که همه اون گزارش‌ها رو قبل از انتشار با من چک کردن و من همشون رو رد کردم، هیچ کدوم به نظر من شبیه به واقعیت نبودن. همونطور که گفتم دید سایت ایران اینترنشنال نیست که هر چیزی رو منتشر بکنه و یا طبق دستور کار بکنه. این گزارش در روز قبل از جایزه من منتشر شد. خب من بعد از خوندن این گزارش در این مجله توی سخنرانی خودم اضافه کردم که من این جایزه رو تقدیم میکنم به نیکا شاکرمی و رویاهایش. این سخنرانی دریافت جایزه منه در تنریفا. شادی امین منو دعوت میکنم روی سن. برای دوستانی که فقط دارن صدا گوش میدن من تصویر رو هم بهتون ارائه میدم. حدودی روی سن هست و تصویر ژنژیان آزادی و زنده باد انقلاب و چند تا از کشته شده های جنبش زن زندگی آزادی رو میبینیم. من میام روی صحنه و جایزم رو میگیرم. میگم 1 دقیقه سکوت میخوام بکنیم برای کشته شدگان، برای کسایی که برای آزادی و برای حقوق جامعه LGBT در ایران کشته شدن و جانشون رو از دست دادن. در این حال من دوست دارم که این جایزه رو تقدیم بکنم به نیکا شاکرمی. دوست دارم این جایزه رو به نیکا شاکرمی و رویاهاش تقدیم بکنم و تمام کسایی که میترسن از حقیقت گرایش جنسی و هویت جنسیتیشون رو بیان بکنم و برای تمام آنهایی که برای طعم یک بوسه ساده جانشون رو خطر میکنن، از اینجا در تنریفا تا در همه جای جهان. این حرفی بوده که من زدم. شما جایی نمیشنمی گفتم نیکا لزبیان بوده یا گرایش جنسی برش تعیین کرده باشه. اما واقعیت اینه که نیکا عاشق نله بوده، نله عاشق نیکا بوده و اینها تصمیم داشتن که با هم زندگی بکنن در همون سن کمان. یه دختر 17 ساله‌ای که در دنیای اینترنت آگاه، اطلاع داره، خودش رو میشناسه، میاد و عاشق میشه. اصلا عشق نوجوانی، اصلا ممکنه بعدا یه کار دیگه میکرد. نترسین انقدر. ممکن بود اگر نیکا زنده میموند تصمیمات دیگری برای زندگیشون. کیو دیدین که با عشق 16 سالگیش تا 90 سالگی مونده باشه؟ مهم جنسیتش نیست، مهم اینه که آدما حق دارن اما آرزوهاشون رو زندگی بکنن. در اون لحظه‌ای که عاشق حق داره راجع به عشقش حرف بزنه. بعد از این مسئله حمله‌ای رو سازمان دادن وحشتناک. هر چه تونستن گفتن. نون در خون جوانان ما میزنیم، فاندی باندی این اون. و در دور دوم ما اومدن بعد از اینکه من در دانشگاه استکهلم سخنرانی کردم و صحبت از کشته شدگان کویر کردم. واژه کویر خیلی گویاست دوستان عزیز. و اینا اومدن و دوباره بعد از اینکه انجمن حلالزادگان توی ایران یه واقعا طالبانی هن تو حوزه زن و حقوق LGBT و غیره، اینا اومدن فراخوان دادن و بعد سلطنت طلبا ریختن و حمله کردن. ولی
چرا اینا حتی در این دوره یه دونه اصلاحیه از مجله سایت نخواستن؟ برای اینکه میدونن که اونجا نمیتونن این وحشی بازی رو پیش ببرن، برای اینکه هیچ حرف محکمه پسندی اونجا ندارن، اما فکر میکنن میتونن به شادی امین حمله بکنن، تخریب بکنن و از محبوبیت نیکا در فضای سیاسی ایرانی استفاده بکنن برای زدن شادی امین. بعد نیست این جایزه هم که گرفتم بهتون نشون بدم، قشنگ با ابعادش آشنا بشین. این جایزه است که من گرفتم، خیلی هم دوستش دارم. این سمبولیک یکی از طرحهایی است که این تبر یکی از نشانه‌های در واقع مبارزات لزبیان هاست که اینجا هم نوشته شده که در سال 2022 به من داده شده. ضمن این طلا نیست، نریم بگین طلا بود دادا، باور کنین طلا نیست، چون دست به شایعتون که بد نیست. همونطور که گفتین 10,000 تا گرفته، بعضی هم گفتن 20,000 تا، بعضی ارقام بالاتر میگفتن. البته اگر چنین این جایزه همراهش پولی داده میشد، هم در وبسایت اون تشکل عنوان میشد، هم در هنگام ارائه جایزه معمولا به شکل چک یا عنوان میکنن اونجا و غیره. این جایزه دوستان عزیز هیچ منفعت مالی درش نبود، هیچ جایزه نقدی درش نبود، هیچ رقم و مبلغی از سوی برگزارکنندگان به هیچ کدام از کاندیداهای دیگر در حوزه‌های گوناگون پرداخت نشد. البته متاسفانه چون خانم آتش شاکرمی این قضیه رو عنوان کرده بود، ممکنه برای کسانی باور کردنی باشه. تا امروز هم هیچ کس، تمام کسانی که این حرف زدن، یک سند برای حرفشون ارائه ندادن و مطمئن باشید که هیچگاه نخواهند داد. اما اجازه بدین بقیه چیزهایی رو که میتونم در این رابطه بگم رو بگذارم که یه مقدار هیجان اون دادگاهی که قراره از من شکایت بشه از بین نره و بتونیم به موقع اسناد و چیزهایی که من دارم در این رابطه رو ارائه بدیم. ولی من توصیه میکنم که خانم شاکرمی اگه این کمک ها رسید، چون الان یه کمپین گنده این سلطنت طلبا راه انداختن کمک کنیم بره این شادی امینو بالاخره بکشیم به دادگاه و غیره. برای چی؟ برای اینکه گفته که جایزه‌شو تقدیم میکنه به رویاهای نیکا شاکرمی و ننگ بر کسانی که از طرح اسم کشته شدگان شجاعی چون نیکا در چنین محافل بین‌المللی میترسن و یا سعی میکنن ما رو خفه بکنن. من پیشنهاد میکنم ما از مجله سایت هم یه شکایت بکنین، چون دیگه علنا اصلا اومده عکس زده و اینو گفته این با این خانم دوست بود. خانم شاکرمی، شما که میخواین از بنده شکایت کنین به این دلیل که سوء استفاده شده، یادتونه این سلطنت طلبا می‌نویسن قهرمان ما رو خراب نکنید، او همجنسگرا نیست. یعنی یه همجنسگرا نمیتونه قهرمان باشه. این گفتمان این سامان است. گفتمان واقعی اینا یک بدنه به شدت هوموفوبه، به شدت، و من رو این تأکید میکنم، به شدت ضد زن، به شدت مخالف هر گونه آزادی که تو این عرصه ها مطرحه و حقوقی که انسان ها دارن. تمام حقوق بشری تو این حوزه رو اینا اساساً به رسمیت نمیشناسن. فحاشیایی که تو اون دوره به من کردن و همین امروز دائم تحت عنوان آقا و خانم سعی میکنن روبرو بشن با من، نشون میده اینها اساساً قائل به حقوق بشر ما نیستن. خانم شاکرمی میگه که من فرصت و موقعیتش پیش نیامده و غیره، و بله خانم شاکرمی، شما فرصتشو نداشتین چون مشغول شکایت از خواهرتون بودین، توسط قوه قضاییه جمهوری اسلامی محکومش کردین و بعد هم اجازه دادین که مجازات شلاق به عنوان یکی از مجازات‌های شرعی درون جمهوری اسلامی، به عنوان یکی از ابزار شکنجه علیه دیگران ازش استفاده بشه. شما گذاشتید او را شلاق بزنه دستگاه قضاییه جمهوری اسلامی در شرایطی که همه از شما خواستن که وقتی در شرایط امنی در آلمان به سر میبرین از این حق خودتون بزرگواری کنین، بگین حالا محکوم شد بس دیگه، شلاق و حق ندارید بزنید، چون من پرنسیپی و اصولا ضد شلاق هستم و نشون دادید که ضد شلاق نیستید. برای همین این دادگاه در آلمان قرار نیست به کسی شلاق بزنه. به هر حال من امیدوارم که سلطنت طلبا پادرمیونی کنن و وکیل تهیه بکنن، پول و امکانات ترجمه و غیره برای ایشون پیدا بکنن تا این دادگاه برگزار بشه اگه بشه. ولی من نمیدونم، برید امتحان کنید، اشکالی نداره. اگر فکر میکنید عدالتی هست که از شما گرفته شده، حتما این کار بکنید، برای اینکه چنین دادگاهی فرصتی شایسته برای روشن شدن بخشی از حقیقت زندگی نیکا ایجاد میکنه. اینکه نیکا کی بود، چطور فکر میکرد. من دوستان عزیز از چنین دادگاهی برای روشن شدن حقیقت استقبال میکنم.
مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودید و ولتاژ رو دنبال کردید. اگه دوست دارین کمک بکنید به پخش ماهواره این برنامه، دکمه جوین بزنید و اگه دوست داشتین از طریق پیپال کمک‌های مالی خودتون رو برای کمک به پخش ماهواره این برنامه بفرستین. در این حال این برنامه رو برای همه کسایی که سر میز شام یه موقعی گفتن آره شادی امین نباید، آره شادی امین پول گرفته، بفرستید و مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.